وقتی بخواد هر روز اول صبح صدای آهنگ به گوش همسایه همون برسه، اونایی که دختر دارن در مورد فامیلمون چی فکر میکنن؟ بله. اول اینجا رو جارو بزن، بعدش بیا صبحونه رو آماده کن. وای خدایا، تو چجوری در ماشین باز کردی؟ باز بود. تو ترسوندی منو. باید حتما جیغ میزدی. من ترسوندمت؟ تو منو ترسوندی. بلند شو داره دیرم میشه. برو اون ور. باشه، اما ممنون. 5000 تا داری؟ پس تو فقط دنبال پول بودی؟ که تو ماشینت پول میذاری؟ از این به بعد نمیذارم. من که دوست نیستم. خب گدا که هستی. قرض خواستن و گدایی کردن ما هم فرق میکنه. اوکی، اما مدام قرض خواستن مثل گدایی کردنه. تک تک روپیه ها تو پست میدم. معلومه، اما یکی یکی پس میدی. باشه، بس 5000 تا نه، 3 تا، 2 تا حداقل. 1000 تا بده. تا زندم ازت پول نمیگیرم. حسامه، چی شده رفیق؟ چیزی نیست، سرما خوردم. چطوری؟ برو اونور، دارم مسابقه رو میبینم. این که شبکه ماهواره یا پخش زنده نیست، تلویزیون اسمارته، بعدن هم میتونی ببینی. ببین رفیق، دکتر رفتی یا ببرمت؟ میخوای دکتر رو بیارم اینجا؟ باید چند روز بیمارستان بمونی. سرماخوردگی و شوخی نگیر. اصلا میدونی تو این دنیا چقدر مرگ و میر به خاطر سرماخوردگی وجود داره، اونم این روزا؟ میدونی اصلا؟ چند تا میخوای؟ 5 تا. بمیری از اول بگو. میخوام بخوابم. آره حتما خوبه برات، خیلی خوبه. اصلا به هیچی فکر نکن. ظرف 4 روز با دارو خوب میشی. اگه دارو هم استفاده نکنی بازم ظرف چند روز توپ به توپ میشه. باید بگیری بخوابی. من میرم. باشه من میرم. من رفتم. باشه خداحافظ. باشه خداحافظ. ببین عاشقته. قربونم بری. خیلی امتیاز دوستم پایین بود. خیلی سخت گرفتم. همه جا خورده بودم. خدا کنه امتیاز من کم نشه. آخه من خیلی زحمت کشیدم. خب منم زحمت کشیدم، اما بازم پیش میاد. تو که خودت دیدی. دعا کن اینطوری نباشه. اگه دعا سرداشت تو امتحان کنکور مقام اول میشدم. بیخیال. یادم رفت مامان گفت بهت بگم که چند نفر میخوام بیان که تو رو ببینن. واسه چی؟ خیلی قشنگ خوندی. بهترین بود. صدات خوبه. ازش خوشم اومد. سبکشم قشنگه. ولی خب به دلم ننشست. فکر کنم نخوام باهات کار کنم.
چی شده؟ اشکال نداره اگه خوششون نیومد، این اولین خواستگاریت بود. ببینم واسه چی گریه میکنی؟ این چیه دستت کردی؟ من نمیخوام عروسی کنم. میخوام دکتر بشم. اصلا به دلم نشست. اگه خوب بود حداقل یکی خوشش میومد. من که میگم در حق ما بی‌انصافی شده. یه چیزیمون کمه. همرم نمیشه راضی کرد، ولی یه نفرم خوشش نیومد آخه. چی داری میگی؟ اصلا اونایی که انتخاب کرده بودن رو دیدی؟ چی بودن اونا؟ آخه کی گفته من میخوام خواننده بشم؟ درسته علاقه دارم، قشنگم میخونم نه؟ خب آره؟ اما خودم از آهنگام قشنگترم. حتما. پس حق ندارم امتحانش بکنم ها؟ من که دیگه تا آخر عمرم حاضر نیستم امتحان کنم. مگه دیوونم؟ به من میگه تو بیشتر به درد گارسونی میخوری. مسخره. پسر مهندس کامپیوتره، توی یه شرکت عالی کار میکنه. آقا عظیم در موردش تحقیق کرده و گفت میتونی چشم بسته این ازدواج رو قبول کنی، نیازی به فکر کردن نیست. من که تو نمیخوای چیزی بگی؟ نتیجهش که هنوز معلوم نشده. خب که چی؟ بالاخره که معلوم میشه. قبلا هم که ماشاءالله نمره خوبی گرفته بود، الانم مطمئنیم حتما نمرش خوب میشه. هیچی معلوم نیست. من از این خوشحالم که دخترم بدون داشتن مادر بتونه هرچه زودتر سر خونه و زندگیش بره. اینجوری بار سنگین روی دوش منم سبک میشه. با وجود منم هنوز اونو بی مادر میدونی؟ نه خب اون فقط به نظر من که این وصلت سر میگیره. اونا خیلی مطمئن از اینجا رفتن. انشالله. من که همینطوریشم از اون خانواده خوشم میومد. دختره دقیقا همونطوریه که واسه اسامه مد نظر داشتم. آره واقعا دختر خیلی دوست داشتنیه. حالا منم دلم میخواد واسه یه آبس یکی رو پیدا کنم. وای آبجی هرچه زودتر پیدا کن. حالا من و تو خیلی با هم کار داریم. سلام علیکم. علیک سلام. مامان کو؟ مامان خونه خاله ایناست. اونجا مهمون اومده. خوبه. آزمونت چطور بود؟ تو از کجا میدونی؟ خبرو میرسه دیگه. چی فکر کردی؟ خوب بود. خیلی خوب بود. واقعا؟ راست میگی؟ آره. خیلی از صدا متأثر شدم. بلکه از خودم بیشتر. از شخصیتم خوششون اومد. میگفتن تو آینده خیلی روشنی در موسیقی داری. واسه همین گفتن همون آینده بیار. یعنی ردت کردن؟ آره اگه خشنشو بگیم رد کردن، ولی محترمانه بگیم نه. ولی میدونی که درس از موزیک مهمتره. آره میدونم. خب که چی؟ من که نمیخوام خواننده بشم. من از روی شوق میخونم. شوق دیگه ای پیدا نکردی نه؟ بابا من نمیخوام ازدواج کنم. من میخوام دکتر بشم. دکتر میخوای بشی که چی؟ خیلی شوق دارم. اینجور شوقای بزرگ نتیجه نداره دخترم. من توان اینو ندارم که بتونم تو رو دکتر کنم.
حقیقت اینه که من با درس و کار دخترها زیاد موافق نیستم. بابا منم لج نکردم. من فقط میخوام بگم که ببین دخترم، منم باید ازدواج شما 3 خواهر رو نوبتی کنم. غیر از تو 2 دختر دیگه هم دارم. من که نمیتونم شما رو تو خونه نگه دارم. مامانت هم همینو میخواد که تو زودتر ازدواج کنی دخترم. بیا عزیزم، بیا جونم، بیا عزیزم. این دیگه چه شده؟ بپرسم. داری چی کار میکنی؟ همه چی رو دور ها؟ میندازه دور؟ بس دیگه زیاد شد. همه چی رو جمع کردم. چرا همه چی رو دور میندازی؟ تو این کشور هیچکی قدر استعدادتو نمیدونه. نمیخوام با موزیک وقتمو هدر بدم. بعدم نشد. حداقل اتاق تمیز شد. مامان چای؟ نتایجت اومد؟ نه خیر. من به بابات گفتم بیا تو رو ببره تا دنبال نتایجت بری. باشه. بیا اینو ببین. حلیما میگه این لباسو 4000 تا میفروشن. این که بیشتر میارزه. چطوری این قیمت میده؟ این مشکل اونه. تو اینو ببین. چیزه؟ مامان از من عصبانیه؟ عصبانی؟ نه، چرا ازت عصبانی باشی؟ من خیلی رویا داشتم، هدف داشتم، شور داشتم. همش تموم شد. اینجوری مگه میشه ستاره شد؟ این ارزش هنر تو کشوره؟ اگه مادر واقعی می بود الان من اینجا گریه نمی کردم. واسه آلبومم پول داشتم و موزیکو ول نمی کردم. چقدر آدمای با استعدادی مثل من که موزیکو ول کردن. موزیکو ول کن. موزیکو ول کنم؟ یکی بهت بگه غذا نخور نمیخوری؟ این چه حرفیه که میزنی؟ مگه چی میگم؟ من چی جوری وصلت نور رو کنسل کنم و به جا شهنیلا رو عروس کنم؟ شهنیلا مگه دختر تو نیست؟ یا فقط نور برات مهمه؟ اونا نور رو پسندیدن، عکساشو به پسره نشون دادن، حلقه دستش کردن. حالا نور میخواد درس بخونه، بذار بخونه. من نمیتونم اونو بفرستم دانشگاه، پول این کارو ندارم. آخ ای بابا، اون که لایقه، میتونه. بذار درس و دانشگاهشو دنبال کنه. خب شهنیلا هم که علاقه‌ای به درس نداره. چرا اول این نظر رو نداشتی؟ مشکلیه؟ حالا این نظر رو دارم. .
شما چرا اینقدر فکر میکنی؟ من با اونا حرف میزنم. اونا خانواده ما رو دوست دارن. براشون فرقی نمیکنه که کدوم دخترمون باشه. من این اجازه رو نمیدم. سالای سال بین اون و خواهرش فرق گذاشتی، اما الان نمیذارم تو حقش ازش بگیری. اینو ببین چطوره؟ دختر بزرگ است؟ آره. این که اصلا معلوم نیست. خانواده سنتی هن. 1% هم آزاد نیستن. عجب. اما من میتونم یه کاریش بکنم. خب یه کاری کن. اون وقت در ازاش چی به من میرسه؟ برو بابا. سلام علیکم. علیکم السلام. آواتار جدید. خدا به خیر کنه. سلام کردم بهمون. حواستون به جیباتون باشه که تیغش بد میبره. خوب وقتی اومدی ولید. بله خاله جان، رتبه شمامه رو فهمیدم که سوم شده. منم گفتم بیام بهش یه تبریکی بگم. اوه. خیلی ممنون. این اولین بار اومدی به ما یه چیزی بدی. من اینو نمیفهمم که چرا دخترها رفوزه نمیشن ها؟ دخترا یا من؟ مگه تو دختر نیستی؟ تو رتبه خودتو بگو ببینم. اون گفتنی نیست. چقدر بد. خاله جان میدونه یا نه؟ تو به اون فکر نکن، مثل همیشه بهش الهام میشه. خب بذارین کنار این حرفا رو. بیا اینجا. عکس این دختره رو ببین. من که الان نمیخوام ازدواج کنم. واسه اسامه است که بپسنده. اوه واقعا؟ اینو ببین. خیلی خوبه. این یکی خوشگله. اگه یه موقع خوشش نیومد منو معرفی کنین. خفه؟ نور دخترم، بله بابا. داشتم فکر میکردم که چطوره یه چند روزی تو رو پیش عموت ببرم دخترم. پیش عمو؟ آره، وقتی باهاش حرف میزدم خیلی ازت میپرسید. در مورد نتایجتم بهش گفتم دخترم. گفت وقتی اومدی من اینجا آشنا زیاد دارم، در موردش پرسجو میکنم. باشه. پس عزیزم برو آماده شو. چشم بابا. نه دوست من دیگه دنبال موزیک نیستم. هیچی نیست تو اتاقم. همشو جمع کردم رفت ریختم دور. اصلا ازت انتظار نداشتم. تو ببین منو. وقتی هیچکی نیست که واسه درست کردن آلبومم کمکم بکنه، من چیکار کنم تا کی پیش یکی دست دراز کنم؟ منم واسه همین اومدم اینجا که مشکل تو حل کنم. چطوری؟ از الان به بعد دوره جدید زندگیت شروع میشه. تبدیل میشی به یه راکستار. چطوری؟ تو اول قول بده به حرفام گوش میکنی. قول؟ هرچی بگم گوش میکنی. اینو قول نمیدم. بی خیال. اینجا رو ببین. آلبومت میاد بیرون، تبدیل میشی به یه راکستار. امضا پشت امضا، سلفی پشت سلفی، از این طرف اینجا رو، از این طرف اوه اینجا رو ببین. تو هر ماشین، هر خونه آهنگای تو رو میشنوه. هر دختری تو رو میخواد، هر پسری میخواد مثل تو باشه. نظرت چیه؟ کنسرت پشت کنسرت، تو هر مهمونی نفر اول لیستی. رو صحنه های بزرگ تو رو میخوان برای جایزه دادن. اسمت بین تمام ستاره ها میدرخشه. دیگه چی به دست میاری؟ پول. انقدر پول که فکرشم نمیتونی بکنی از پول چه چیزایی که نمیتونی بخری. چطوری میشه اینا؟ نور داری چی کار میکنی؟ بابا خیلی وقت پایین منتظر. اون وقت تو اینجایی؟ باشه اومدم. داشتم وسایلمو جمع میکردم. دنبال چی میگردی؟ چیزه هیچی. بابا منتظرمه. من میرم. ببین با خیال راحت خونه عمو بمون. واسه اومدن عجله نکنی. داداش از من بر نمیاد. من نمیتونم. ببینم چت شده.
این فرصت زندگی تو زیر و رو میکنه. آره ولی نمیدونم درسته یا نه. داداش امروز روز بزرگیه، بعد تو داری به این چیزا فکر میکنی؟ با خودت مرورش کن. راکستار، آلبوم، امضاها، طرفدارا، مصاحبه. پس منتظر چی هستی؟ برو روی صحنه. شهرت، موفقیت، پول، همش منتظرته. آره راست میگی. هنوز که وایسادی برو دیگه. اینجا فرصت ها دیگه گیرت نمیاد. این بهترین فرصته. خواننده شماره 1 ولید محسن یک اجرای عالی داره، تشویقش کنید. سلام خان داداش. علیک سلام زمان. چطوری؟ این نوره. سلام. علیک سلام دخترم، چطوری؟ به به زمان. سلام زن داداش. سلام دخترم، چطوری؟ بفرمایید بیاین اینجا بشینید. بیا دخترم. بفرمایید. بیا عزیزم. بیا داداش. ماشاءالله چه خونه قشنگی داری داداش جان. ممنونم. لطف خداست. خدا رو شکر اینجا راحتیم. زمان از وقتی ما اینجا اومدیم این اولین باره که میایی؟ آره از دفعه آخری که توی خونه قبلیتون اومدم 1-2 سالی میشه. ماشاءالله نور بزرگ و خوشگلترم شده. ماشاءالله. آخرین بار 2 سال قبل بود که با خودت آوردیش نه؟ آره زنده داشت. کار و بار و مشکلات زندگی دیگه نمیذاره. حالا هم که این مشکل نور دلیلی شد که بیایم، وگرنه کجا ما میتونستیم بیایم. آره نعمان میگفت که در رابطه با نتایج یه مشکلاتی داره، شاید هم به تعویق افتاده. آره همینطوره. من قبلا هم به خانداداش گفتم، ایشون هم گفتن آشنا زیاد دارم، شما بیاین مشکل رو حل میکنین. اصلا فکرشم نکنین، از این به بعدشو فقط به من بسپارین. من خودم انجامش میدم. اینو میدونم. سلام عمو جون. به به جمعتون جمعه. فقط ما کم بودیم دیگه نه؟ علیک سلام. شمامه دخترم چطوری؟ منو ول کن ببین کیو با خودم آوردم اینجا. ای وای. آره. این نوره. وای چقدر ناز شدی، اصلا نشناختمت. زمان نور یه چند روزی با همون هست. این که خیلی خوبه. شهر نشونش میدم و تفریح میکنیم. قبلا که اصلا نمیشد. بشین بیا بشین. شما اینجا حرف بزنین من براتون چایی میارم. خیلی ممنون. خب چه خبر؟ 400 اونجا نشستم، انقدر خوندم گرون درد گرفت. تو فقط 20,000 تومان من میدی؟ داداش تو سیستم موزیک یه مشکلی پیش اومده بود، واسه همین ناراحت شدم. صبر کن گوش کن ببینم. این اولین اجرات بود و آخری. گوش کن، ناراحت نباش دیگه. ببین من که دارم واسه آلبوم خودم پول جمع میکنم، تو هم دوستم بودی، خواستم یه کمکی هم به تو بکنم. 50,000 تا به من 50,000 تا گفتی. آره از اجرات میتونی 50,000 تا در بیاری. حالا چرا انقدر عصبانی هستی؟ یه دقیقه از اجرا؟ حالا من این کارو بکنم؟ ها؟ تو میدونی خانواده‌ام بفهمن منو میکشن؟ آره میدونی یا نمیدونی؟ ولی این که کار بدی نیست. ببین اونجا تو بالیوود مثل سلمان، شاهرخ، دپیکا، آنوشکا، تو همه ی مراسماشون اجرا میکنیم و پول در میاری. ولی من نه شاهرخ خانم نه سلمان خان. فهمیدی چی میگم؟ و اگه کسی به من سر زارم بده تو مراسمشون نمیخونم. و ها اگه از این به بعد منو واسه این مراسم میخواستی میکشمت. ولی داداش گوش کن چی میگم. و اینم از اتاق شما. من؟ آره ببین اینجا کموده، میتونی لباساتو آویزون کنی. همومم خودم چک کردم، توش حوله و شامپو و وسایل و همه چی هست. اگه چیز دیگه هم خواستی به من بگو باشه. ولی من تو این اتاق تنها بمونم. آره چطور؟ خب راستش من هیچ وقت تنهایی نخوابیدم. اگه یه وقت ترسیدی بیا پیش من بخواب. خب دیگه بعدا میبینمت.
نور رو همینجا نگه دارم. فکر کنم تو خونه یه مشکلاتی هست. چه مشکلی؟ زمان میخواست نور ازدواج بکنه، اما زنش شهردارش شهرداری اجازه ازدواج بکنه. چی؟ این که خیلی کار زشتیه. تو خونه نور از همه بزرگتره، پس اول از همه باید نور ازدواج کنه. آره درستش همین. منم به زمان همینو گفتم، بهش فهموندم، ولی اون نمیخواد زنشو ناراحت کنه. شما چرا به من نگفتی؟ من باهاش حرف میزدم و قانعش میکردم و به زنشم زنگ میزدم. خانم به ما ربطی نداره، اونا بین خودشون حل میکنن. من فقط دلم برای اون دختر طفلکی میسوزه، واسه همین بهش گفتم که نور همینجا میمونه. خدا رحمت کنه مادر نورو. آیش زن خیلی خوبی بود. درسته. تو تخت تو انبار بذار. این اتاق خیلی کوچیکه. حالا دوستای شهنیلا و سنیلا هم که میان نمیتونن راحت باشن. تو هم اذیت میشی. ولی آخه انبار که خیلی کوچیکه، تازه اونجا مارمولک هم داره. مارمولک چیه؟ علیکی. سلام. علیک سلام. صدات چی شده؟ مگه صدام چی شده؟ گرفته؟ آب و هواست دیگه. سرما خوردم. نه اون شکلی نیست. ببینم تو که دوباره آهنگ خوندن رو شروع نکردی. نه بابا، تو که میدونی همه چی رو ریختم دور. تمام. آره. اصلا تو این روزا چی کار میکنی؟ نه شبا خونه ای نه روز ازت خبریه. درسام شروع شده دیگه، اونم گروهی. سلام مامان. سلام به پسر گلم. درسات چطور پیش میره؟ منم داشتم میپرسیدم درساش چطوری پیش میره. میگه این روزا درس گروهی میخونه. عجبا. خیلی خب مامان، من دارم میرم سر کار. به سلامت. خدا نگهدار. تلاش میکنه یاد بگیر. خب ببینم نور، اگه رتبه خوبی بگیری اون وقت چی کار میکنی؟ سوال داره چی کار کنه؟ درسش ادامه میده دیگه، چی کار کنه؟ بیا. نه ممنون، دیگه نمیتونم بخورم. از خوردن این هیچی نمیشه. هر چقدر بخوری چیزی نمیشه، خیالت راحت. بخور. نور عزیزم، این کبابو مخصوص تو پختم. خوشمزه هست. آبم که نیاوردی. الان میارم. معذرت میخوام. مامان تو این برنج سنگریزه بود. نور، یه روزم که غذا درست میکنی همونم درست نمیپزی. داری به چی فکر میکنی دخترم؟ غذاتو بخور. غذاتو زود تمام کنی یا میخوایم بریم بیرون با هم دیگه بستنی بخوریم؟ خیلی عالیه. غذاتو بخور.
نور؟ تو هنوز نخوابیدی؟ نه نتونستم، خوابم نمیبره. جا عوض شده واسه همینه. اگه دوست داری بیا اینجا پیش من بخواب. خب تو اذیت نمیشی؟ نه بابا، اذیت چرا؟ خودم دارم بهت میگم. چیه؟ چی شده؟ تو خیلی شیک هستی، درست مثل مدلا و بازیگرا. اگه میتونی جلوی همه اینو بگو. حتما. تو رم اینطوری عوضت میکنم. حالا فقط بشین و ببین، بعد یه ماه هیچ کس نمیشناستت. نه من نمیخوام عوض بشم. چرا؟ ها؟ مامان و بابام ناراحت میشن. تو دیگه داری ازدواج میکنی. الان که دیگه نباید نگران اونا باشی. برات چایی بیارم؟ نه خیلی ممنونم. من فقط قهوه میخورم. ولی الان نه، فردا. صبح بخیر خانم. چیزی نیاز دارین؟ صبح بخیر. بله خانم. چیزی میخواین؟ نه من بیکارم. اومدم صبحونه درست کنم. نه شما چرا زحمت میکشین؟ من خودم درست میکنم. شما چی میخواین؟ این واسه کیه؟ این واسه آقاست. صبح بخیر. صبح بخیر. عزیزم تو چرا؟ این خدمتکار کجاست؟ مشکلی نیست، من خودم آوردم. چرا اینقدر زود بیدار شدی؟ شب که راحت بودی آره؟ آره، من کلا صبح زود بیدار میشم. دیشبم خیلی خوب خوابیدم. عالیه. منم الان برات یه صبحونه خوب درست میکنم. شما چرا؟ نه من خودم درست میکنم. شما چیزی لازم ندارین؟ نه عزیزم، اگه هم باشه که به تو نمیگم. خدمتکار واسه چیه؟ ممنونم. صبحانه رو نور آورد یا خدمتکار؟ نور آورد؟ منم بهش گفتم ولی گفت زود بیدار شدم دیگه، خودم براتون آوردم. ماشاءالله دختر خوبیه. خدا حفظش کنه. نور نور نور، از کی دارم صدات میکنم دختر؟ چی شده مامان؟ مگه دخترم تا این وقت روز میخوابه آخه؟ امروز تعطیل بود. دیشب تا دیر وقت درس میخوندم. خوابم برد. تعطیل هست که هست. روز تعطیلی کار خونه نداریم؟ شما که دست به سیاه‌وسفیدم نمیزنی اصلا توی این خونه. حالا بیا پایین، صابونه درست کنیم واسه بابات. یالا بجو. 200,000 تا برای ویدیو، 400,000 تا برای موزیک. مرتیکه. حالا حرف میزنیم شاید یه تخفیف بدن. چه تخفیفی؟ حداقل که 10-20,000 تاشو کم میکنه. خب آره. 10 تا 20 تا چی میشه؟ خوبه دیگه. نمیتونیم قرضش کنیم؟ نه خیر. کدوم آلبومو دیدی قرضی درست کنن؟ عقل تو از دست دادی. تو چقدر واسه آلبومت داری ها؟ همون قدری که باید لازم باشه دارم. منم فقط پرسیدم ها. خیلی ممنون. بیا اینو بگیر. زود باش بریم. راستش اصلا لازم نبود. آخه چرا اینقدر زیاد؟ چرا لازم نبود؟ خیلی هم لازم بود. ولی شما این همه پول خرج کردی. اولا که این شما گفتن رو تمومش کن. دوم این که پول من نیستش که. پولیه که بابام داده تا واسه برادرزادش خرج کنم. حالا بودو بیا بریم کفشرم ببینی.
ولی من که کفش دارم، لازم نیست. آره میدونم تو همه چی داری. حالا بیا بریم. زود باش. بودو. همه پولای من و این مامانتون تموم کرد و رفت. آره خب فصل عوض شده، لازم بود که بگیرمشون حتما. تمام زندگیم این همه چیز نخریده بودم. ولید وایسا. ولید از کی دارم صدات میزنم. سلام. بله. این روزا تو کدوم عالمی تو؟ هیچ. عالمی که همش به فکر یکی دیگه هم. تو دانشگاه کنسرت نمیخوای شرکت کنی؟ ازم نمیپرسی به کی فکر میکردن؟ به من ربطی نداره. حالا میای یا نه؟ یعنی الان ضایعم کردی دیگه نه؟ نمیای پس. آره میام. خوبه پس فعلا. اسممو بنویس. تو دانشگاه کنسرت دوستم قرض میخواد. الو اسامه، چطوری؟ کجایی داداش؟ خبری ازت نیست؟ همینجا هم. چی شده؟ پس بیا اینجا. بس که هر روز اومدم تکراری شدم. نمیام. جدا؟ پس بالاخره یه چیزایی فهمیدی. لوس بازی در نیار، پاشو بیا اینجا منتظرتم. یه غذای خوشمزه داری. نه من نمیام. شمامه تو بگو، کسی همچین کاری میکنه؟ تو هم با این ناله هات. خاله میبینی؟ از وقتی این رتبهش خوب شده کسی یه آدم حساب نمیکنه. این اولین باری نیست که رتبه من خوب شده، مگه نه؟ سلام. علیک سلام دخترم. بیا بیا. ایشون دختر عموم نوره و اینم ولید پسر خالمه. البته ناتنیش. ولید بیا نور بشین اینجا. من که با عمود قراره جایی برم، شما بشینین گپ بزنین. ها خدافظ. فعلا. خداحافظ. خاله و عمو این روزا زیادی بیرون نمیرن؟ مگه تو فضول کار اونایی؟ نه کنجکاوم. کنجکاوی زیاد یه مرض به اسم فضولی. خب دیگه من میرم. تو خفه. تا یه ساعت دیگه میام سر میز غذا. شما هم که تشریف دارید. خودت دعوت کرده بودی یا؟ فکر کنم اشتباه کردم. الو. او سلام دنیه. چه خبر؟ برو کنار.
تو کی از آمریکا برگشتی؟ من خوبم، تو چطور؟ نه بابا. شما هم برای غذا اومدی؟ آره. نه. یعنی نه. راحت باش، لازم نیست دروغ بگی. میدونی من اصلا دروغ نمیگم. منم دروغ نمیگم. باشه، حالا چون شما میگین قبوله. درسته. میدونی تو این خونه هیچکی به هم محل نمیذاره. چی؟ کلا توی خونه خودم هم ارزشی ندارم، ولی اینجا بیشتر. حالا ببین این خدمتکاره که میاد فقط از تو میپرسه که چایی میخوای. ببین چای بیارم خانم؟ نه ممنونم. دیدی؟ اگه میخواین من براتون میارم. مرسی، ممنون. شما درس میخونی؟ بله. مدرسه؟ دانشگاه. هنر؟ تجربی. چرا همه دخترای خوشگل دنیا میخوان دکتر شن؟ شما از کجا میدونین میخوام دکتر بشم؟ یعنی شما میگین خوشگلین ها؟ بفرمایید آقا، اینم قهوه‌تون. ممنون. تا که اینجایی؟ به تو چه؟ تو هم یهو همینجوری گیر میدی ای بابا. تو چه شده؟ تو کلن منو بدعادت کردی. چرا اینجوری میکنی؟ چطور؟ همین کاری که الان داری میکنی. دوست دارم براتون کار کنم. حالا تو بری من چی کار کنم؟ با این کارایی که تو میکنی حتما تو خونه هم همگی به یادتن. حتما به یادتن. به یاد من؟ تو این چند روزه هیچکی حتی یه زنگم به هم نزد. راستی اون چطوره؟ کی؟ همونی که قراره باهاش ازدواج کنی. اونو که حتی عکسشم ندیدم. چی؟ بیا اینجا ببینم. بیا اینجا. من باورم نمیشه. اون وقت بله رو هم گفتی؟ بابام گفت. اول درستو تموم میکردی. آخه پول نداشتیم. پول نداشتین؟ خب به بابای من میگفتی. حتما واسه تحصیلت بهت کمک میکرد. خب حالا پسر چی کار است؟ مهندس کامپیوتره و دبی زندگی میکنه. عالی. ولی بازم درستو ول نکنی ها. میدونی که واسه دخترها خیلی مهمه مگه نه؟ میدونم. خب الان به عمو میگم عکس نامزده تو بفرسته. نه لطفا این کارو نکن. مامان ناراحت میشه. خب اگرم شد از من ناراحت میشه. حلقت کن. چرا دستت نیست؟ چون که گمش کردم. چی؟ گمش کردی؟ حلقه نامزدی تو گم کردی؟ اینجا گمش کردی؟ نه تو خونه. خدا رو شکر. ولی تو که اینقدر حواس پرت نیستی. نه نیستم. مطمئنم که همونجا تو خونه است. اگه بگردم پیدا میشه. وای نور تو خیلی نازی عزیز دلم. بیا بگیرش. نه مرسی. ایشون نوره دخترموی من. اینم ولی پسر خالمه. البته ناتنیش. میدونی
تو این خونه هیچکی به هم محل نمیذاره. یعنی تو خونه خودم هم همینطوره ها، ولی اینجا بیشتر. چرا دختره خوشگل میخوان دکتر بشن؟ یعنی تو الان خوشگلی؟ نوره. الو. سلام بابا جون. از کی دارم بهت زنگ میزنم؟ چرا گوشیت خاموشه؟ گوشیم شارژ نداشت دخترم. تازه شارژش کردم همین الان. خب تو چطوری؟ خوبی دخترم؟ خیلی خوبم بابا. نتایجم اومد. واقعا؟ رتبم شده 1002. آفرین بهت تبریک میگم دخترم. ممنونم. بیا با مامانت حرف بزن. نتایج نور اومده. دارم غذا میخورم. بیا گوشی رو بگیر. میخواد نتیجهشو بگه. الو. سلام مامان. علیک سلام. چه عجب، بالاخره زنگ زدی. مامان من قبول شدم با رتبه 1002. خوبه. دانشگاه هم قبول شدم. اسمم نفر 7 لیسته. خوبه، مبارک باشه. ممنونم. اون عمو و زن عموت فهمیدن دیگه، یا اینکه چیزی بهشون نگفتی؟ آره عموم فهمیده. آفرین، خوبه. بیا بابا با حرف بزن دیگه. بدم. بله دخترم. بابا کی میای دنبالم؟ تا چند روز دیگه میام عزیزم دختر گلم. میشه من خودم بیام؟ نه تو نه یا دخترم. تنهایی اومدن تو اصلا کار خوبی نیست. خب الان داریم غذا میخوریم، بعدن حرف میزنیم، مواظب باش. خدا حافظ دخترم. واقعا باید بهش آفرین گفت. رتبه 1002 خیلی خوبه. برادر شما فهمیده. خوبه که نگفته، وگرنه دخترت رکورد کل این دنیا رو میزد حتما. خب که چی؟ اما آشنا زیاد داره، هر کاری میتونه بکنه. تو غذاتو بخور. دارم میخورم. تو خیلی بدجنسی نور. چرا؟ چی شده؟ به خاطر اینکه تا رتبتو فهمیدی الان فوراً میخوای برگردی پیش عموینا. آخه خیلی وقت اینجا. روز شماری میکنی؟ نمیخوام که بهتون زحمت بدم. آخه تو زحمت؟ تو بری برای همه زحمت میشه. دیگه نشنوم از این حرفا بزنی ها. شنیدم که تو این خونه مهمونم شاگرد زرنگه. کسی اینجا مهمون نیست. آره بیگانه شماها که منم. درست میگم؟ ای بدبخت. نور خانوم خیلی مبارکه. شیرینی میدی یا نه؟ خیلی ممنونم. باشه الان میرم میخرم. اصلا اذیت نشو، خودم میرم میارم. ولی زود باش پولشو پس بده. شیرینی میارم دیگه. 5000 تا رو شیرینی میاری؟ نه 1000 تاشو خرج میکنم، بقیهشو پس میارم. ولی لطفا زود باش پولشو پس بده. میارم. گدای نه بدبخت. مهم نیست، بذار بره. تو چرا پسش نگرفتی؟ تو که میدونی این کیه. گفت که بقیهشو میاره دیگه. اگه بیاره. احمق. بذار به خاله بگم. نه لطفا نگین، دعواش میکنن. خب حقشه دیگه. نه خواهش میکنم. صبر کن، من الان پولتو پس میدم. نه نمیخوام. این پولو عمو صبح بهم داده بود. من که خرجش نمیکردم، همینجوری پیشم میموند. وای پسرم، این دختره رو نگاه چقدر خوشگله. میدونی چیه؟ اگه اون روز مراسم دختر شاهد نمیرفتم اینو میدیدمش. این دوتا خوشگل به نظر میاد. آره واقعا همینطوره. چقدر به هم میان. واسا این ولید نیست؟ آره انگار خودشه.
ولید بیا اینجا. بله. اینی که اینجاست تویی؟ من؟ نه بابا. این پسره که داره میخونه؟ نه بابا من نیستم. راستشو به هم بگو، تو نیستی نه؟ مامان تو پسر خودتو نمیشناسی؟ البته اگه پسر واقعیت بودم میشناختی. نه جونمون به هم دروغ نمیگه. بیخیال. این دختره رو ببین. وای سبی، این بار رو در رفتم ولی هر بار نمیتونم. چی میگی؟ نه من این کارو نمیتونم بکنم. از اولم اشتباه بود. ولی داداش تو کار اشتباهی نمی کنی. آره ولی اگه این بارم داداشم اینا بفهمن منو میکشن. اونا که اجازه خوندن تو مجلس به هم ندادن که. داداش اینجوری نمیتونی آلبوم تو درست کنی. بیا یه چیزی بگم. از خودت بیشتر بگو. حرفاته که بزرگه. و بیشتر از حرفای من فکرای تو. دیگه پیش من ناله نکنی ها. خودت بمون با اون درگیری‌های ذهنیت. خب دخترم، فکراتو کردی؟ راستش عمو، من با بابام حرف زدم، قرار شد بیاد دنبالم. دخترم در مورد رفتنت حرف نمیزنم، راجع به ادامه تحصیلت صحبت میکنم. نور، با این رتبه خوبت باید حتما پزشکی ثبت نام کنی. من نمیدونستم انقدر شاگرد زرنگی بودی عزیزم. فکر کردم رتبت متوسط میشه. اصلا فکر نمیکردم همچین رتبه‌ای بیاری. نور کاری که عمو بگه رو میکنه. خوبه؟ من خودم با زمان حرف میزنم. آره نور، تو هم اینجا بمون. دیگه بهت عادت کردیم عزیزم. منم همینو گفتم دیگه. ولی خب خانوم میخواد ازدواج بکنه. ازدواج؟ مامان، من نمیتونم لباس آبیم رو پیداش بکنم. همونجا تو کمدته. اگه جلو چشت هم باشه نمیبینیش. بیا اینجا، بیا. بشین اینجا. عزیزم، دیگه نبینم با نور از اون شوخیا کنی. بابات ناراحت میشه. چه شوخی؟ در مورد مسئله ازدواجش دیگه. ببینم نور چیزی گفته؟ نه دخترم، ولی اون ازدواج نمیکنه. چرا؟ چون که خواهرش با اون پسر نامزد شده. چی؟ فعلا نور چیزی نفهمه. چه بد. آی تفلکی. آره. چطور میتونن این کارو بکنن؟ نمیتونم والا. مغز منم نخور. برو. علیک سلام دخترم، چطوری عزیزم؟ عموت به من گفت که پزشکی ثبت نامت میکنه که درس تو ادامه بدی. آخه اون بزرگمه، نتونستم چیزی بگم. باورم نمیشه بابا، اصلا باورم نمیشه. چرا عزیزم؟ این چه حرفیه دخترم؟ راستش میخواستم بگم همونجا خونه عموتینا بمونی دخترم. به احتمال زیاد خوابگاه سختت میشه عزیزم. باشه بابا میمونم، ولی باید بیام خونه که وسایلمو بردارم. آره چرا که نه. من تا 2 روز دیگه میام دنبالت. الان یه کمی درگیرم. باشه بابا.
ولی نه از من بیشتر، اما خوشگلین. آره و خوششانسین، حتی از من بیشتر خوششانسین. اونم نیست. خانم نور، شما پشت پنجره گوش وای میسی؟ نه من اتفاقی شنیدم. آره میدونم، شوخی کردم. بشنوینم مشکلی نیست. راستی شما اگه که طرفدارم این یه کاری کنین، باید توی گروه فیسبوک من جوین بشین. باشه؟ اوکی؟ باشه. خوبه. من دارم میرم خرید لباسای فصل جدید رو بگیرم. شما 5000 و خود دارین به من بدین؟ ندارم. ای وای، اومده بودم بقیه پول اون روزتون رو بدم. فعلا که هستین نه؟ مهمون مثل شما خوبه، با رضایت میزبان اومدین، هر موقع دلتون بخواد میرین. خب فعلا. کار خوبی کردی زمان. من چی بگم زنده داشت؟ مجبور شدم. دختر تفلکی بدون مادر بزرگ شده. اون که نامادری بود، ولی تو که بابای خودشی. تو باید به فکرش میبودی. خان داداش من... سلام بابا. علیک سلام دخترم. بابا چرا خبر ندادین که دارین میاین؟ آره میخواستم بگم. نه دخترم، تو جایی نمیری، همینجا پیش خودمون میمونی. باید دانشگاه بری، به اون فکر کن. آره عمو میدونم، ولی باید برم وسایلمو بیارم مگه نه؟ دخترم اونقدر وسیله نداشتی، من با خودم آوردم دیگه، چیزی نیست. وسایلم. و این شیرینی، اینو واسه من آوردی؟ دخترم این شیرینی نامزدی شهنیلاست. شهنیلا؟ کی؟ چرا به من نگفتین؟ همه چی یهویی شد، میدونی دخترم. نتونستم زودتر بهت بگم عزیزم. شهنیلا هم نگفت که. الان میرم زنگ میزنم. الو، مبارک شهنیلا. چرا به من نگفتی؟ عکسم نفرستادی. چه عکسی؟ عکس نامزدی دیگه. مراسم خیلی بزرگی نگرفته بودیم. حالا هرچی، برام بفرست ببینم. خب بگو ببینم پسر اسمش چیه؟ چی کاره است؟ یکم برام تعریف کن. خب مهندس کامپیوتره و اسمشم احده. وای چه تصادفی. اسم نامزدامون و شغلشونم شبیه همه. چه جالب. الو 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 صدات نمیاد. الو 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 صدات نمیاد. الو
اون نامزدتو گرفته و تو داری به خاطر حلقه گریه میکنی؟ صبح بخیر. چی کار میکنی؟ صبح بخیر. خب حالا که اومدم دست نمیزنی یا؟ هیچ کدومش مال تو نیست. برو. اینه؟ احترام مهمون ندارین تو این خونه. حواسمو پرت نکن. برو، خیلی کار دارم. برو. داری وقت ما هدر میدی. برو دیگه، چرا اینجا وایستادی؟ زود باش. شمامه دیگه داری توهین میکنی. نور دیدی؟ گوش کن چی بهت میگم. من امروز خیلی کار دارم. مزاحم نشو. امروز یه روحیه هم ندارم که بهت بدم. برو. حالا که پول نیست اینو ور میدن. دست نزن. برو ببینم، مزاحم نشو. برو زود باش. احمق. چرا اینجوری باهاش حرف میزنین؟ ناراحت میشه. خب بذار بشه. خیلی خوب شد که رفت. ولی مامان اونم ناعتنیه، درسته؟ آره. شوهر خالم خیلی سال پیش با یه زن دیگه پنهونی ازدواج کردن. بعد توی تصادف با زن دومش فوت کردن. واسه همین خالم ولی آورد پیش خودش. پس اون کاملا درست میگه. اون خیلی اذیت شده. هر اتفاقی واسه اون و مامانش افتاده، از اون به بعد خیلی ناراحتش کرده. آهنگ بعدی که از من خواستن من بهتون گفته بودم دیگه نباید آهنگ بخونه. اگه حرفمو گوش میکردین اینجوری نمیشد. اما من کار اشتباهی نکردم. اشتباه؟ اگه اینقدر به مطربی تو مراسم ها علاقه داری، پس درستو ول کن، برو مطربی تو بکن. حالا یه بچگی کرده دیگه. وای، آبرون پیش دوستام رفت. اصلا میدونی مامان، تقصیر این نیست، تقصیر توه. تو اینو اینقدر لوسش کردی، حالا اینم نتیجهش. آبرون پیش دوستام رفت. اگه اینقدر به مطربی تو مراسم ها علاقه داری، پس درستو ول کن، برو مطربی تو بکن. آبس خیلی دعواش کرده. بایدم دعواش میکرد. آبروشو برده. الان نمیتونه با دوستش روبرو بشه. براش بده. عجب تحفه‌ای هم گیرمون اومده. به خدا من یکی که نفهمیدم. آخه اصلا آهنگ خوندن تو مراسم و عروسی ها برای چیه؟ واقعا با اون همه پول چی کار میکنه؟ گنج قارونم اگه بود این بشر پولا رو تموم میکرد. واسه همین پیش نباشید که پولا رو شکار کرده. من خیلی نگرانم. خواهرم که تو زندگیش از این پسر خیلی ندیده، حالا دوباره یه دردسری درست نکنه. دیگه خسته شده از دستش. بگذاریم. نور، تو کی دانشگاه شروع میشه؟ کلاسام دوم همین ماه. خوبه. منم به زمان خبر دادم که دانشگاه ثبت نامت کردم. پدرت بهت زنگ نزد؟ نه. به نظر من که نور با مادرش یه جا پدرش آمد دست داد.
اینقدر زنزلیل اصلا باورم نمیشه. حتی نخواست تو شادی دخترش شریک باشه. آخه سرش خیلی شلوغه. تو ازش دفاع نکنم. من خودم حتما با عمو در این مورد صحبت میکنم. آخه چه شده ای بابا؟ پول تو جیبی همه رو داده. اینم سهم توست. ولی من با این همه پول چی کار کنم؟ بگیر عزیزم، نیازت میشه. شما که همه چی برام میگیرین. میتونم عزیزم، ولی دانشگاهت که شروع بشه نیاز پیدا میکنی. نمیخوام باری روی دوشتون باشم. عزیزم، تو بار روی دوش کسی نیستی. هر کی با خودش روزیشو میاره. دخترم، حالا بیا این حرفا رو بذاریم کنار. نیازی نیست الان با حرفات منم ناراحت کنی. باشه؟ راستی دخترم، راننده داره میره بیرون، سفارشاتمو بیاره. شمامه میگفت تو از بیرون چیزی نیاز داری. یه کاری کن، اول تو برو، بعدن منم میرم. باشه؟ عزیزم. این بسته برای شماست. برای من؟ بله. احد اختر؟ آره. بده من. اینجا رو امضا بزنید لطفا. ممنون. بفرمایید. و اینجا لطفا. ممنون. خواهش میکنم. ولی من هر روز که نمیتونم باهات بیام. آره میدونم. باید یاد بگیری. باید اعتماد به نفستو ببری بالا. الان دیگه یه دختر شهری شدی و داری پزشکی میخونی. باید بتونی از پس کارات بر بیای. خوبه. دوستان پیدا میکنم. دقیقا. دوستای زیادی پیدا کن. شما خیلی خوبین. ممنونم. میدونم. 100%. خب اگه شما به هم کمک نمی کردین من نمیتونستم. بسه دیگه تعریف بسه. برو پایین. برو دیگه. ولی اینجا که پسرا هستن. نور، برو دیگه. باشه پس میبینمت. فعلا. برو. دختر جوون و ماهاست که خونه دیگرون گذاشتی. مگه خودت نخواستی که اونجا باشه؟ اما نگفتمم اینجوری آزادش بذاری که. خب داداشم نذاش دیگه چی جوری؟
می آوردمش ها؟ این داداشت کیه که جای تو راجع به دخترت تصمیم میگیره؟ اصلا تو چی میخوای ها؟ نامزدش کردم، تو کنسلش کردی. عموش داره اونو میفرسته دانشگاه، تو بازم راضی نیستی؟ اولا که این تنهایی تو تمومی نداره، بعدشم اصلا شهنیلا و سنیلا به چشمت میان یا نه؟ فقط نور نور نور. من اینجا یه عالمه کار دارم، تو دختره رو نیاوردی. باشه میارمش. نه اینجا آرامش دارم نه اونجا. چی شد؟ هیچی. ببین زخمیت کرد. بیا من اینو پانسمان کنم. نه مهم نیست، خودش خوب میشه. پانسمان کنی که خوب بشه. بیا. ببخشید دخترم، معذرت میخوام. توتی ولید دیگه. منم روزی 10 بار زخمی میکنه. 24 ساعته با این داستان داریم. هر دقیقه هم گشتش میشه و یه چیزی میخواد. شنیدم نامزدیت به هم خوب. تبریک میگم. بله. واسه یه دانشگاه و خب پیوستم به پیج طرفدارا. شما از کجا فهمیدی؟ من هر روز لایکامو چک میکنم. البته یه کسی باشه. میدونی این روزا سلیقه مردم افتضاحه. به جای شنیدن خواننده خوبی مثل من، اسمش چیه این عاطف اسلمو گوش میکنه. ولی من صدای شما رو میشنوم. واقعا؟ ممنون. متشکرم. راستی اسم نامزدتون چی بود؟ احد. احد. معذرت میخوام دیر کردم. واسمون قهوه درست کرد. یه دقیقه پسرم صبر کن. داشتم واسه خودم قهوه درست میکردم، گفتم واسه یه ولید و تو هم قهوه درست کنم. بیا. نور اهل قهوه نیست، طرفدار چاییه. خب الان براش چایی میارم. نه ممنونم، همینو میخورم. مطمئنی؟ میدونی سمینه خیلی ازت تعریف میکرد. خودشونم خیلی خوبه. آره. تو این دنیا همه خوبه به جز من. به حرفای این زیاد توجه نکن، چرت و پرت زیاد میگه. قهوه چطور بود؟ خیلی خوبه. همیشه بیا خونه ما. اینجا هم خونه خودت دخترم. ممنون. من دیگه برم. حداقل قهوه‌تو تموم می‌کردی. نه آخه من بیخبر اومدم. زنم و اینا نگرانم میشن. باشه پسرم، نور رو بدرقه کن. بدرقش کن دیگه. بریم. به سلامت عزیزم. بازم بیا. خدا نگهدار. نامه‌دری شما اصلا آدم بدی نیست. آره؟ چرا برات بیاد وقتی گفتین و خندیدین و قهوه خوردین؟ نه اونجوری که من فکرشو میکردم نبود. کلاً زن خیلی خوبی. میدونی من از دکترها خیلی بدم میاد. ها؟ اما مامانم دکترها رو دوست داره. واسه منم شاید زن دکتر بگیره، اما
هم من هم اون مطمئنیم که کسی با من یتیم ازدواج نمیکنه، اونم دکتر، مگه نه؟ چرا اینجوری فکر میکنین؟ شما خیلی خوبین. هر دختری باهاتون ازدواج میکنه. شما هم؟ چی؟ هیچی، شوخی کردم. ببین تو با یکی مثل خودت ازدواج میکنی، مگه نه؟ لایق، کوشا، دکتر، آهنگای آصف اسلم هم که میشنوی، مگه نه؟ نمیای؟ ولید خیلی دختر بازه. دوستی با دخترها براش خیلی راحته. شما دوتا امروز به هم چی میگفتین؟ دستم زخمی شده بود. چطور؟ وقتی داشتم توتی رو ناز می کردم منو زخمی کرد. بعد مامانش دستم رو پانسمان کرد. چه خوب. پس خاله رو هم دیدی نه؟ آره، خیلی آدم خوبیه. برام قهوه درست کرد. بعد؟ خب بعدش منم اومدم خونه دیگه. اصلا اونجوری که فکر میکردم نبود. خیلی متفاوته. اگه خالم بد بود این پسره اینقدر بازیگوش نمیشد. حالا بازم دارم بهت میگم. خودت میدونی که اون چرت و پرت زیاد میگه. تو از یه گوشت بشنو و از اون یکی هم بیرون کن. همین کارو میکنم. ببینم این احد اختر کیه؟ دوستمه. برای چی این همه بسته از طرفش برات میاد؟ ها؟ آخه داخل این بسته ها چیه؟ اینقدر گیر نده دیگه. الو، دوباره کاری نکن لطفاً. من با بدبختی آبسو آروم کردم. حتی اگه هریم تو این خونه بیاد داستان داریم ما. بده به من. تو حالت خوبه؟ داری شوخی میکنی با من؟ اولا که بدون هیچ حرفی دخترتو میاری و اینجا میذاری. حالا میگی میبرمش در حالی که ازت پرسیده بودم. پزشکی ثبت نامش کردم. تو میدونی چقدر پول هزینه کردن؟ حق با شماست داداش، اما همون وقت من شما رو منع کردم. منع کردی ولی مانع که نشدی. با رضایت خود دانشگاه فرستادیمش. حالا تو میگی میبرمش؟ زن داداش، شما میدونین که خونه واسه عروسی خیلی شلوغه. اون دوتای دیگه هم کوچیکن. نور
دختر بزرگه، واسه همین زنم میگفت نور کمک دستش بره. واسه ازدواج که کوچیک نبودن، حالا کوچیک شدن؟ زود باش برو به عمو بگو که نمیخوای باهاش بری. زود باش برو. من نکن، برو. ولی آخه برو دیگه. زمان برو به زنت بگو که خودش مواظب کارای خونش باشه. من باهات میام. ببین زمان، به هم قول بده که بعد من از چشم دخترم یه قطره اشکم نباید بیاد. ببینم آوردیش؟ نه داداش نذاشت. چرا؟ مگه دختر تو نیست؟ آره ولی وقتی نخواسته بیاد چی کار میکردم؟ خب راضیش میکردی. عجبا. شمامه وای فایت کجاست؟ باز رمزشو عوض کردی؟ تو چرا از مال خودت استفاده نمی کنی؟ وقتی مال تو اینقدر خوب آنتن میده به اون نیازی نیست. اوهو، تو چه شیک شدی امروز. کجا میری؟ چطور؟ مشکلی داری؟ نه اصلا به من چه؟ اوه اینجا رو باش. تیشرت جدید، شلوار جدید، کفش جدید. چه خبره؟ انگار از مجله مد میای. مشکل شما چیه؟ غیر از حسودی بگین. ببین مشکل ما اینه که تو این لباسای نو رو هر روز از کجا میاری؟ چون قبلا یه لباس رو یه هفته میپوشیدی، اما حالا هر روز یکی. دوستم برام میفرسته. دوستت؟ بیشترشو خودم میخرم. تو که دوباره مراسم رفتن رو شروع نکردی مگه نه؟ به من بگین شما اصلا به من اعتماد دارین یا نه؟ من هیچ مراسمی نمیرم. تو هم تو مراسم نامزدیت از بیرون یکی بیار که واسط بخونه. حالا هر چی. من رفتم. برو. به سلامت. از دست تو. یه چایی برا من بیارید. ولید وایسا. ولید معلومه کجایی؟ میدونی چقدر دنبالت گشتم؟ بس دیگه. تو هر وقت دنبال من میای برام دردسر درست میکنی. وایسا داداش، این دفعه یه موقعیت عالی برات آوردم. راکستار میشی. خودت بشو. من دارم واسه خودت میگم. ببین لطفاً من نمیخوامش. باشه ولی بعد نگی نگفتی ها. بگو. خوبی تونست
कभी तुम्हें सोच कभी तुम्हें सोचा तू क्यों بشین. بخونم برات؟ آره. باشه. من میخونم، بگو چطوره. تازه نوشتمش. جدیده. कभी तुम्हें सोचा तू क्यों रहती उदास تو اینجوری نگام کنی من نمیتونم بخونم. آره همه چی خوبه دخترم. آمادگی های عروسی شهنیلا است. وقتی اومدم اونجا و کارت عروسی رو واسه عموت آوردم تو رو هم با خودم میارم دخترم. آره هفته بعد میام. باشه تو به کارات برس دخترم. خدا نگهدارت. بیا غذات. ببینم الان شما به بهونه عروسی شهنیلا نور رو میخواین اینجا بیارین که اگه اتفاقی هم نیفتاده بود الان بیفته؟ مثلا چه اتفاقی؟ هرچی. شما خوب میدونین که یه سال الان از نامزدی میگذره و اینا همه‌اش به کوچکترین اتفاقی که داره میفته گیر میدن. من دیگه نمیخوام دوباره اتفاقی بیفته. اونا که خانواده خوبی بودن. هم تعریفشونو میکردن. حالا که فامیل شدیم نمیدونم چرا نمیشه این روزا به کسی اعتماد کرد. منم واسه همینه که میگم بذار همه چی به خیر و خوشی پیش بره. من از این چشای حسود دور برمون میترسم. نور که خواهرشه چرا حسودی کنه ها؟ اینم زهر مارم کردی. ببارش. قبلا جایی دیدمت؟ بله منم شما رو دیدم. حافظه خوبی داری. صدای خوبی هم دارم. پس قبلنم اینجا تست دادی؟ بله اومده بودم. بعد من بهت چی گفتم؟ شما الان بشنوین یادتون میاد چی گفتین. خوب خوندی ولی به دلم ننشست. بله؟ قبلا همینو بهت گفتم درسته؟ بله. اما این بار به دلم نشست. تو قبول شدی. خیلی ممنون. واقعا ممنونم. یه بار دیگه؟ حتما. آها. سلام. شما اومدین دنبالم؟ شما امروز منو رانندتون فکر کنین. باشه بریم. بالاخره تو آزمون قبول شدم. واقعا؟ بله. بعد مامانم اول از همه به تو گفتم. مطمئنم که شما یه روز خواننده خیلی مشهوری میشین. خوبه اون روز خیلی دور نیست. بستنی میخوری؟ آره.
میدونی؟ من همیشه این رویا رو داشتم. رویای مشهور شدن؟ نه، بستنی خوردم با تو. ای بابا، عجب آدمی. قبلا اینجا هر روز با من میومدی بستنی خوردن، حالا یکی رو جدید پیدا کرده که به زنگام جواب نمیدی. اوهو ستاره بزرگ، به زنگام جواب بده. تو اینجایی؟ نمیدونستم. بی خیال. نور ببین، ایشون دوست دانشگاهه. ایشونم نوره. بگو بیان اینجا. نه بیان اینجا دیگه. بریم. 2 دقیقه دیگه میام. باشه. نور کجاست؟ خیر باشه. باید حرف بزنی. سر درد داشت، گرفت، خوابید. الان بهش سر دادم، در قفل بود. سلام مامان. علیک سلام. عمر طولانی داری. همین الان من و سمینه دربارت حرف میزدیم و تو اومدی. درباره من؟ آره، داشتیم راجع به ازدواجت صحبت میکردیم. ازدواج من؟ آره، سمینه میخواد که همراه با عروسی اسامه شمامرم عروس کنه. شمامه؟ مامان، من راجع به شمامه فکرم نمی کنم. چجوری میتونی این حرفا بزنی؟ شمامه؟ اما پسرم، در واقع حرف بزنی. شما با خالم در مورد ازدواج حرف بزنی، اما واسه نور. نور؟ بعد مامان اول از همه به تو گفتم. عجب آدمی. قبلا اینجا هر روز با من میومدی بستنی خوردن، حالا یکی رو جدید پیدا کرده که به زنگام جواب نمیدی. اوهو ستاره بزرگ، به زنگام جواب بده. میدونی من همیشه این رویا رو داشتم، بستنی خوردن با تو. عمو اومده واسه عروسی دعوت کنه و میخواد تو رم ببره. نور، بین تو و ولی چیزی هست؟ نه، هیچی نیست. ولید به خاله گفته که میخواد با تو ازدواج کنه، نه من. تو باش ازدواج میکنی؟ اون دروغگو دختر بازه. چرا باهاش ازدواج کنم؟ و تازه من میخوام دکتر بشم، نه اینکه زن یه مطرب بشم. اون گفته که نمیخواد با یه مطرب ازدواج کنه. اون دکتره.
و اینم گفته که تو دروغگو و دختر بازی. دیگه؟ سمینه فقط همینا رو گفت. همه اینا رو نور گفته. نه امان، من از تو نمیخوام که نور دیگه اینجا درس نخونه. من چجوری بهش بگم اینا رو؟ اون نمیاد. شمامه میگفت که همه وسایلشو جمع کرده و برده. من از این ناراحتم که دختر من غمگین شده. اون خیلی نور رو دوست داشت، بهش اعتماد کرده بود. اعتماد. حالا خدا بزرگه. بشین. دیدی داداشت اینا نیومدن عروسی؟ اینا چش ندارن خوشبختی یکی دیگر رو ببینن. براشون کاری پیش اومده بود، وگرنه میخواستن بیان. به من گفته بودن. حالا ول کنیم بهانه ها رو. ولی میبینی که هدیه عروسی رو که فرستادن. وظیفه‌شون بود. تازه واسه نور خیلی بیشتر گرفته بودن. این از لطف اوناست، نه وظیفه‌شون که به شهنیلا و نور چیزی بدن. حالا چرا نور میخواد خوابگاه بمونه؟ چرا خونه عموش نمیره؟ من چه میدونم، لج کرده دیگه. وقتی خونه نشوندیش میفهمه، لج میکنه. بعد از 3 سال درس خوندن حالا خونه نشینش کنم؟ گاهی اصلا نمیدونی چی میگی زن. تو یه چیزیت هست. من؟ عاشق که نشدی؟ نه. تو صدات درد رو میشه حس کرد. حال دلم خوب نیست. فشار خونت که نرماله، سردردم که نداری. من بهت دارو میدم، اونو سر وقت مصرف کن. خدا رو شکر، من ترسیدم که دوباره فشار خونم بالا رفته باشه. فقط هم دارویی که دخترم بهم میده رو میخورم. دستای تو شفاست، ماشاءالله دخترم. ببینش، نور واسه تعطیلات اومده و تو اونو درگیر معالجه و دارو میکنی؟ من کجا شروع کردم؟ من فقط فشار خونم رو دادم برام چک بکنه عزیزم. حالا بذار همسایه ها بفهمن نور اومده، اون وقت همه محله صف میکشن. یعنی قبل از دکتر شدن دکتری رو شروع کردی؟ مشکلی نیست بابا. این چیه؟ اینو عموتینا فرستادن، کارت عروسی شمامه است. واقعا؟ عروسی شمامه؟ با کی؟ با خواهرزاده سمینه. خیلی اصرار کردن که ما هم بریم، پس ما هم میریم. حالا یه چایی واسم بیار باشه؟ هایی، این چای خوردن تو هیچ وقت تمومی نداره.
الو نور، خدا رو شکر تونستم بهت زنگ بزنم. چطوری؟ من خوبم. راستی تبریک میگم. ازت ممنونم. این دعوتنامه بهت رسیده؟ آره. میایی مگه نه؟ چرا نیام؟ چجوری میتونم عروسی تو رو از دست بدم؟ حتما میام. خب کی بیام؟ چقدر من احمقم. باز دوباره اینجا. چرا فراموش نمی کنم؟ مثل همه که فراموش کردن. ولید، شمامه، همه. نور، تو اومدی؟ وای، باورم نمیشه. با کی اومدی؟ خودم تنهایی اومدم. الان دیگه میتونم تنهایی همه جا برم و بیام. بالاخره. زنمو کجاست؟ همه داخلن. بیا بریم. بیا. اینو بذار خدمتکار میاره. بیا بریم. قهوه؟ ممنون. تو چرا زحمت کشیدی؟ عروس که کار نمیکنه. من الان با دیدنت انقدر خوشحالم که کارم میکنه. وای خدایا، من برات قهوه آوردم ولی تو که چای میخوری. بده من. نه میخورم. الان قهوه خوبه. واقعا خیلی عوض شدی. خیلی زیاد. عوض شدن چیز خوبیه. هر عوض شدنی خوب نیست. من در حقت خیلی بدی کردم. هنوزم به خاطرش ناراحتم. چه بدی؟ واکنش زیادی نشون دادم. وقتی که ولید منو رد کرده بود و به جاش تو رو میخواست. دیگه بهش فکر نکن. الان به زندگی و آیندت با اون فکر کن. اما اون، ببین اون تو رو دوست داره شمامه. بعدشم در مورد من همینجوری یه چیزی گفته. تو که خوب میشناسیش. چرت و پرت زیاد میگه. ولی نه من اونو دوستش دارم نه اون منو دوستم داره. حالا که شما دوتا دارین با هم ازدواج میکنین. ازدواج؟ صبر کن ببینم. تو چی داری میگی؟ من و ولید؟ ای احمق، من با آبست ازدواج میکنم. تو دیوونه شدی. آخه چطور؟ میتونستم اسم اونو کنار یه اسم دیگه ببینم. و بازم به عروسی اومدی یاره؟ فقط به خاطر تو اومدم. دیوونه. من چطور میتونستم با اون ازدواج کنم؟ اونم وقتی که تو دوستش داری. من مثل شهنیلا نبودم که تقدیر تو ازت بگیرم. خیلی فکر کردم. بعدش فهمیدم اگه خودخواه بودن رو بذارم کنار همه چی آسون تر میشه. من اصلاً ولیدو اونقدری دوستش نداشتم که بخوام دل کس دیگه ای رو به خاطرش بشکونم. پس من انتخاب بهتری کردم. من و آبس مناسب هم دیگه ایم. همونطوری که تو و ولید مناسب هم دیگه ایم. آره بودیم.
ولی الان دیگه نه. و حالا آهنگی که براتون میخونم آهنگ مورد علاقه و خیلی مشهورمه که برای یه نفر نوشته بودم. حالا فرصتش شد که برای اولین بار پیش خودش اجراش کنم. چطوری؟ خودت چطوری؟ همونطوری. من عوض نشدم. منم همینطور. ولی تو عوض شدی. میدونی حدس درست در اومد. من الان یه خواننده مشهورم اما دلتنگ خیلی چیزا. چه چیزایی؟ یه دختری که همیشه زیر پستام کامنت میذاشت. درگیری یه زندگی خیلی زیاده. تازه اونجا 1000 نفر دیگه هم کامنت میذارن. و دلتنگ اون هدیه هایی که از طرف احد اختر میومد. اون کارم احمقانه بود. من باید میدونستم که زندگی تو مثل من نیست. تازه اون موقع تنها اسمی که به ذهنم رسید احد اختر بود دیگه. پنج هزار تا خورد داری؟ آره. میخوای؟ تو واقعا عوض شدی.
و تو اصلا عوض نشدی؟ نه، من 1% هم نشد. تو زندگیم برای اولین بار با پول خودم یه دختر رو بستنی مهمون کردم. ولی اون منو عوضی فهمید. واسه تو چه فرقی میکنه؟ فرق میکنه که الان اینجا نشستم. با اینکه میدونم یه دکتر با یه یتیم ازدواج نمیکنه. با یتیم آره، ولی با عوضی و دروغگو هیچ وقت. من عوضی و دروغگو نیستم. کی بهت دروغ گفتم؟ بگو. بعد 1 سال و 2 ماه و 3 هفته و 11 روز تو رو دیدم. ساعت و دقیقه‌شم بگم. ها؟ یه آدم عوضی این کارو میکنه؟ آره؟ 5 ساعت و 27 دقیقه و 17 ثانیه. بعد دیدن من؟ آره. عقربه های ساعت هم با دیدن تو حرکت میکنه. هنوزم عاطف اصلا گوش میدی؟ نه، خیلی وقته که گوش نمیدم. پس آهنگ کیه گوش میدی؟ برای آگاهی از پخش روزانه سریال ها کانال دیدی تیوی را سابسکرایب کنید.